امروز قراره با یکی از دوستای صمیمی آشپزی کنیم. شما قصد ادامه تحصیل دارید؟ نه والا زیاد خوندم دیگه خسته شدم. من همیشه از برقول یک دوست کی آخوره؟ بعدش آوردی در زودتر میدادی خواستی بگی اصلا این فرین کار نمیکنه. سلام بچه ها، به همدیگه خوش اومدیم. امیدوارم که حال همگی خوب باشه. امروز برنامه‌مون قراره یه تغییری بکنه. قراره با یکی از دوستای صمیمی آشپزی کنیم و میخواد براتون یه غذای ترکی که منم بلد نیستم به اسم کیسر براتون درست کنم. حالا از دوست عزیزم دعوت میکنم تشریف بیارید. بفرمایید خوش اومدید عزیزم. سلام به همگی، خوشحالم که امروز در کنار فاطمه عزیز هستم و قراره که با همدیگه براتون کیسر درست کنیم. امروز فرین اومده برامون یه غذای ترکی خوشمزه درست کنه. یه سری برای من آورد. من کلا بلغور خیلی دوست ندارم ولی خوشم اومد، خوشمزه بود. حالا بهش گفتم که بیاد کلا یاد بگیرم که چجوریه، به هممون یاد بده. خیلی غذای خوشمزه‌ایه. خب با چی باید شروع کنیم؟ ما کلا به بلغور به قول تو احتیاج داریم. من همیشه از بلغور اسمر استفاده میکنم، در واقع قهوه‌ایه یه مقدار. بعد خیلی دونه های ریزی داره. حالا این مارکش دروه، از مارک های دیگه هم میتونین استفاده کنین، فرقی نمیکنه. خیلیا اینو میپزن، میذارن که مثلا پخته بشه و اینا. من اینو از دوستم یاد گرفتم، اون هیچ وقت اینو نمیپخت و ترکه. این کلا کیسر جزء مثل غذای خودمون که هر منطقه شیوه خاص خودش رو داره برای پختنش. ترک هم همینطوره، خیلی از غذاهاشون رو مثلا تو آنکارا یه مدل میپزن، توی ازمیر یه مدل دیگه میپزن، هر کدوم یه شکلی. این ایران دقیقاً. بعد ما اینو امروز نمیپزیمش، در واقع خام استفاده میکنیم، فقط اونقدر اینو ورزش میدیم با آب که اونطوری نرم میشه. چه جالب. باره. خب الان چی میخوام؟ اینو باید بریزیم. خب الان اینو میریزیم توی بعد از این سینی های در واقع اینا بهش میگن، ترجمهش میشه سینی مالشی. چون کفش اینجوری چیز داره. بذار من اینو بیارم از نزدیک نشون بدم. ببینیم بچه‌ها، چون کفش حالت برجستگی داره، روی این فکر کنم چیکفترم روی این درست میکنن. چیکفترم روی این درست میکنن. اینطوری میریزیم توی، حالا هر چقدر که بخواین دیگه. من با لیوان میریزم که اندازش دستم باشه که به همون اندازم آب بریزیم توش. خب 4 تا نصفی تقریبا شد. خب حالا به اندازه 3 تا و نصفی، یعنی یه دونه از اون مقداری که داشتیم کمتر، آب ولر میریزیم توش. این البته یه ذره همچنان فکر کنم داغ باشه. خب از این آب سرد بهش اضافه می‌کنیم. خب کلا باید آب ولر فقط استفاده. باز اینم فرق میکنه، بعضیا آب جوش میریزن به خاطر اینکه نرم بشه. نرم بشه. اگه میپختی نیازی نبود آب ولر. دقیقاً. یه ذره دوباره بهش آب جوش اضافه کنم. اینم سومی. 3 تا در واقع لیوان آب ریختیم بهش. الان یه ذره ورزش میدم با این دستکشای خیلی بزرگم که متوجه بشم در واقع چقدر آب احتیاج داره. نه خیلی زنده باشه به قول معروف. بعد اینم نباید با دستکش ورز داد، برای اینکه همون حالت دست آره هی بیاد زیر دستت. حالا این آبش کمه، یه ذره آب میخوایم در واقع. ولی من آب خنک دیگه نداشتم که قاطیش کنم. الان میارم. بعد دستکشم هم مسئول تدارکات هستم. دستکشم هم در میارم چون که باشه دست تمیزه دیگه. من دستکشم هم در آوردم برای اینکه برای مالش دادنش همون خوبه که هی بیاد زیر دستتون. بعد این دیگه خیلی باید در واقع ورز داده بشه.
شکفتم همینطور، اصلا به خاطر اینکه خیلی ورزش میدن به اون حالت در میاد. اصلا نرم شد. آره قشنگ نرم میشه. تو اون سری آورده بودی من فکر می‌کردم پخته است. نه، هر چقدر اینو بیشتر ورزش بدین بهتر. مثلا چند دقیقه؟ 10 دقیقه؟ 5-6 دقیقه کامل ورزش میدی، بعد صبر میکنی یه ذره بمونه که این آب قشنگ بره تو خوردش، بعد ببینی که آیا به آب بازم نیاز داره یا نداره. اصولا اگه خیلی آب بریزی شل میشه، خوب نمیشه. دندونای مشبکه اینجا که بود اینطوری اینو فشار به میدی چرخ ظرف. آره که این دونه ها هی اونجا چیز بشه، باز بشه، له بشه. خیلی اون مزه خامیش در واقع نیاد دیگه. بعد ادویه چی داره؟ بیشتر ادویه هاش البته من دونه دونه هر کدوم که بخوایم بریزیم میگم، ولی بیشتر فلفل خوشمزگیشو فلفلای مختلف میکنه، فلفل سیاه و اینا. یه جور ادویه دارن اسمش ایسوده، من نمیدونم به فارسی چی میشه، ترجمه کن. آره معنیشو براتون میذارم. آره من فارسیشو نمیدونم، فارسی کم کم بلد. یه بخشید اشک من داره میاد اینجا میشه اینو یه ذره آب بهش اضافه کردم چون که یه ذره بیشتر بریزم تو لیوان. نه دیگه کافیه، بیشتر از این نریزیم چون الان چیزای دیگه میخوایم بهش بریزیم اضافه کنیم. خب برای سبزیاش از پیازچه میخوایم، جعفری میخوایم و پیاز. خب ببینم نگفتی اولین بار که منو دیدی حست نه به من چی بود؟ خوب بود اتفاقا. همین خوب بود. نمیدانم. نه جدی، یعنی حس چیزی نداشتم. دیدی مثلا از یه نفر اولین بار که میبینیش اصلا حس خوبت نمیده، مثلا فکر میکنی که مثلا نه این نمیشه و اینا. نه مثلا من هیچ وقت اون حسو نداشتم. بعد اینکه کلا دوست داشتم اون دوره رو. اینا رو خیلی باید ریز کنیم. هر چقدر ریزتر کنیم چیزتره، بهتر. اینا رو بهش اضافه می‌کنیم. بعد خود پیازچه‌های در واقع سفیدیاشو. اونا هم باید ریز باشه. آره اینا هم ریز باشه. من تقریبا 5.5 سال که اومدم استانبول. راستش قصد اومدن به استانبول هم نداشتیم، ما فقط اومدیم که در واقع اینجا یه ملکی بخریم که تابستونا یا مثلا تعطیلی و اینا بیایم اینجا. بعد عید بعد من 2 تا بچه دارم، یه دختر یه پسر. اصلا بهش میاد بچه‌ها، واقعا بهش نمیاد 2 تا بچه داشته باشه. هیچی دیگه، دخترم خیلی زیاد، پسرم دوست نداشت، این گفت برگردیم خونمون، ولی دخترم خیلی دوست داشت. اون موقع هم خورده بود به کرونا. ما هم تو کرونا اومدیم. آره دقیقاً. بچه‌ها فکر می‌کردن که مثلا کرونا فقط تو ایران هست چون همه جا بسته بودن، مدرسه نمی‌رفتن. اون موقع دخترم من کلاس اول بود. من فکر می‌کردم حالا بیاد اینجا. خب اینجا یه ذره بازتر شده بود اون موقع چون اینا واکسن اینا زده بودن و اینا. اینجا داشتن مدارس رو باز می‌کردن و اینا. که موندیم دیگه، نمی‌دونم حالا قسمت چطوری بود و اینا. موندیم. چه خوب شد که اومدیم و چه خوب که آشنا شدیم واقعا. چون مخصوصا توی یه کشور دیگه وقتی مهاجری و تعداد ایرانی‌ها هموطنات کمه، پیدا کردن آدمی که اینجوری با خودت همسو باشه خیلی سخته. تازه با اینکه اینجا ما میشه گفتش که چیزیم به کشور خودمون نزدیکه و اینا، ولی باز هم اون حالت غربت و اینا رو داریم هممون. بالاخره هم چیزی نیستن که چی میگن، هم زبانت نیستن، میدونی خیلی شبیه فرهنگشون مثل ما، خیلی شبیه ایرانه. ولی اینکه تو بتونی با یکی تو خیابون با هر کسی به راحتی به نظر منو با زبان خودت صحبت کنی، واقعا پیاز داره چشم خود کن. باید میگن باید از دهن. ببین من همه اینا رو تست کردم، هیچ کدومش جواب نمیده. اینم میگن روغن بزن به چاقو، بغل گاز خورد کن. من بغل پنجره هم شنیدم، البته بد نبود ولی همش اینه که تو از دماغت نباید نفس بکشی. یه دونه چاقوی دیگه بدیم ببینیم. آره این بهتره. آره چی که بهتره. مادر زودتر میدادی.
بچه پیاز و فرین همینجوری ریز ریز خورد کرد. پیاز اگه پیاز قرمز باشه خیلی بهتر، ما چون پیاز آره. قرمز یادمون رفته بود دیگه پیاز سفید. هر چقدر هم سیرش بیشتر باشه به نظر من خوشمزه‌تر. ما یه سالاد دیگه هم داریم توی ایران، سالاد سیب زمینی بود. یه سالادی بود هم پیازچه توش داره هم سیر میریزن. مثلا اینا سالاد سیب زمینی رو دارن، خب با ما هم داریم، با ماست درست میکنن. آره سالاد همون ماکارونی رو دارن، اونم با ماست درست میکنن. آره. اصلا کلا تو ترکیه همه چی با ماست و بر پایه ماست و سیر و کره مثلا خیلی غذاشون کره‌ایه و خیلی چربه. قبول داری؟ آره. مثلا گوشتاشون خیلی چربه. خب این هم از سیر. خب جعفری هم خوردش میکنیم. خب بچه‌ها خسته شدم واقعا، همشو خودم تنهایی درست کردم. اصلا این فرین کار نمیکنه. اومده مثلا اینجا برای ما آشپز. واقعا قد با گربه ها رفت بازی کردیم دختره. این باید ریز ریز بشه فرین جان. آره بله لطفا. یکی از لذت‌های دیگه برای من سبزی خورد کردنه. نمیدونم چرا بچه‌م بودم انقدر این صدای خرش خرشش دوست داشتم. مامانم که اینجوری ریز ریز مثلا میومد با دست بخواد خورد کنه، گفتم تو رو خدا بده من خورد کنم. میریزیم تو. چی میگیم این؟ رو بنار. خودم اومد تو سس اناره واسه اینا یه ذره آره من شیرین‌تر یه ذره شلتره. ولی میشه همون رب انار ملس رقیق شده رو استفاده کنیم. رب انار میزنیم، فلفل سیاه، نمک، یه جور فلفله چون خیلی تنده. همین فلفل حتی دونه هاشم این شکلیه. بذار ببینم من سماق. این سس فلفله ولی شیرین تون نیست. از این فلفل قرمزا هست که آره فلفل هالوپینوهای فلفل کاپیای قرمز. بعد من همیشه ربم از همون میگیرم ولی خب اون دست سازه. آره حالا امروز رو از این میزنیم. همون رب گوجه است. یه ذره مزه این دست سازا با اینا یه ذره فرق میکنه به نظر من. لیمو ترش فعلا همین اندازه کافیه. همش میزنیم قشنگ همه اینا رو ببینیم چی کم داره. باز با دست؟ آره با دست. خب بنده. آره خیلی زیاد. ربش کمه از همین اول مشخصه. کم کم اینجوری میریزیم. بریز فعلا بعد زیاد بریزیم نصف این شیشه باید بره. خب فعلا اینقدر بسته؟ نه کمش اینو میذارن لای کاهوهای اونطوری فری هست، اینا میگن کبیرجیک. کاهوهای اینجوری خودمون هست میگن تو ایران کاهو رسمی؟ نه رسمی ها که یه دونه ما کاهو گرد داریم اون نیست. بیا یه دونه نزدیک بگیرم بچه ها ببینن که ببین بافتش باید اینجوری بشه. تمام خب تمام تست میکنیم. من تست کنم. من رفتم. خداحافظ. خیلی خوشمزه خیلی خوشمزه شد واقعا. خوشمزه شد. راحت باش تو که دیگه ورزنده ای. با کاهو باید بخوریمش. بعد این پیش غذاست یا مثلا غذای اصلیه؟ سالاد حساب میشه. مزه است. اینا خیلی مزه خورن. آره زیاد مزه. اینا خیلی مزه خورن. مثلا توی تولداشون الان اینو میذارن، سالاد مثلا حالا سیب زمینی رو میذارن،
برک میذارن اینطور چیزا واقعاً به عنوان خوراک مزه است. خب بچه این شد نتیجه نهایی. دستت درد نکنه. دستت درد نکنه. واقعا دوستش ما که تست کردیم خیلی خوشمزه شد. حتما درستش کنیم. یه دفعه دیگه از این بشقاب خوشگل بخوریم. چیرز به قول چیرز. من میتونم راحت همه‌شو بخورم. مثلا خالی خالی بخوریم. خالی خالی داریم می‌خوریم. خب بچه‌ها این بود از برنامه آشپزی امروز ما. امیدوارم که دوستش داشته باشین. این اولین تجربه در واقع آشپزی دوتایی واقعا بود. خیلی خوب بود. به ما خیلی خوش گذشت. امیدوارم که از این ویدیو و این مدل ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه دوست داشتی این ویدیو رو برام حتما نظرتو بنویس، لایک کن و اگه کانال رو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن. اگه دوستاتونم معرفی کنید. اگه دوست داشتی ویدیو رو برام حتما بنویس که من ادامه بدم. دوباره مهمونای جدید میخوام دعوت کنم.